از بچگی یه عالمه داستان قشنگ تو گوشمون خوندن. رفیقا، خانواده، مدرسه، جامعه و کم کم خودت هم همون حرفا رو باور کردی. بهت گفتن فقط نیتت خوب باشه، بقیهش درست میشه. با هر کی خوب باشی، باهات خوبه. دنیا عادله، حق به حقدار میرسه. حالا بدون تعارف، بذار یه چیزی بهت بگم. اینها واقعیت روان انسان و دنیای قدرت نیست. اینها قصه است، نه قانون زندگی. اما واقعیت بیرون از کتابا و فیلمای کودکانه چیز دیگه ایه. هیچ کس از آسمون نمیافته که حقو برسونه به حقدار. هیچ راوی مهربونی نیست که آخر قصه رو برامون بنویسه تا همه چی به خوبی و خوشی تموم بشه. ما بزرگ شدیم، ولی قصه ها تو ذهنمون موندگار شدن. مثل کدایی که تو ناخودآگاه ذخیره میشن. همون کدا که تصمیم میگیرن چه زمانی ببخشی و حتی چطوری خودتو قضاوت کنی. بیشتر ما هنوز داریم طبق همون دستور را زندگی میکنیم. صورتمون عوض شده. گوشی هوشمند دستمون گرفتیم، ولی الگوهای فکریمون هنوز همون الگوریتمای ساده و کودکانه ان. مثلا اینکه اگه نیتت خوب باشه، دنیا باهات مهربونه. اگه به کسی خدمت کنی، قدردانت میشه. اگه درست کار باشی، دیر یا زود مزدتو میگیری. این تضاد ریشه خیلی از دردای بزرگسالیه. ما هنوز فکر میکنیم بقیه مثل ما احساس دارن، ولی مغز آدم تو شرایط رقابتی با مکانیسم بقا تصمیم میگیره، نه با دلسوزی. در نتیجه هر بار که با بی‌وفایی، بی‌احترامی یا بی‌عدالتی روبرو میشیم، یه چیزی تو درونمون میشکنه. نه به خاطر کار بقیه، بلکه به خاطر تصورات لطیف خودمون. همه سیستم‌های فرهنگی، خانواده، مدرسه، رسانه، مذهب یا شبکه‌های اجتماعی یه جورایی نقش قصه‌گو رو بازی کردن. هدفشون الزاماً بد نبوده. با داستانا ما رو قابل پیشبینی، مطیع و هماهنگ می‌کردن. کسی که فکر می‌کنه دنیا منصفه، کمتر اعتراض می‌کنه. کسی که باور داره مهربونی بی‌انتظاری فضیلت مطلقه، جلوی سوء استفاده سکوت می‌کنه. این سکوت همون چیزیه که نظام اجتماعی ازمون میخواد. آدمای آروم، صبور، بی خطر، اما از درون خسته و خلع سلاح شده. یه وقتی میرسه که این سکوت مزمن تبدیل میشه به یه درد وجودی. دردی از جنس این سوال: چرا من خوب همیشه میبازم؟ پرسشی که شاید تو ظاهر ساده باشه، ولی ته روان ما شروع یه انقلابه. همونجاست که مسیر بیداری شروع میشه. شک کردن به قواعد قدیمی. شروع میکنی به بازبینی باورایی که همیشه بدیهی فرضشون میکردی. میپرسی نکنه دنیا اصلاً برای نیتهای پاک ساخته نشده؟ نکنه این همه تربیت اخلاقی بیشتر ابزاری بوده واسه کنترل اونایی که نباید قدرت داشته باشن؟ نکنه بدی تو ذات همه نیست، ولی مصلحت بر احساس غلبه داره؟ وقتی این سوالا جدی میشن، ذهن آدم از فاز کودک میره تو فاز تحلیلگر. دیگه دنبال آرامش قصه‌ای نیستی. دنبال حقیقت پشت پرده میگردی، حتی اگه تلخ باشه. ولی رسیدن به واقع بینی کار آسونی نیست. بارها با خودت میگی شاید دارم زیادی بدبین میشم، در حالی که تنها کاری که کردی باز کردن چشماته. اینجاست همون نقطه‌ای که بیشتر آدما عقب میکشن. چون دیدن اون چیزی که زیر لبخند قایم شده تحمل روانی بالایی میخواد. شنا کردن تو آب زلال راحته، ولی وقتی بری عمق فشار آب رو هم حس میکنی. واقع بینی هم همینه. قشنگی خودش رو داره، اما آرامشش مثل سادگی نیست. برای همین خیلیا ترجیح میدن دوباره برگردن تو همون قصه های کودکانه و یه بار دیگه بگن من فقط خوبم، بقیه بدن. اما اونی که تصمیم میگیره این چرخه رو بشکنه، مجبور هزینه آگاهی رو بده. ماکیاولی هم تو زمان خودش همچین بهایی رو داد. اون قرنها پیش یه چیزی رو فهمید که هنوزم عوض نشده. قدرت دست آدمای مهربون ساده‌لوح نیست، دست کسایی که ذات آدمها رو واقع بینانه میفهمن، نه خیال بافانه. آدم از اول تاریخ بین دو تا میل درونی گیر کرده. یکی میل به دوست داشتن، یکی میل به بقا. نفس مهربونی یادگار همون ژنای اجتماعیه که باعث میشد تو قبیله زنده بمونیم. ولی میل به بقا اون نیروییه که نمیذاره اون مهربونی بی حساب و کتاب پخش بشه. جسممون تکامل پیدا کرده، اما ذهنمون هنوز بین این دوتا نیرو درگیره.
برای همین تاریخ بشر پر از آدماییه که با نیت خیر وسط بازی قدرت قربانی شدن. شاعرایی که حقیقت رو گفتن و سوختن، عاشقایی که همه چی رو برای عشق دادن و تهش خالی برگشتن، کارمندایی که وجدانشون رو بالاتر از مصلحت دیدن و حذف شدن. توی هر نسل ساده دلا دوباره به دنیا میان، چون دنیا هنوز به روحای پاک نیاز داره تا بقیه از صداقتشون تغذیه کنن. اگه یه ذره دقیق‌تر نگاه کنیم، قدرت مثل یه اکوسیستم کار میکنه. موجودای مختلف نقشه مختلفی دارن و مهربونا معمولاً سوخت روانی این چرخن. وقتی بیمرز انرژی میبخشی، در واقع داری تیکه‌ای از قدرتتو به بقیه واگذار میکنی، بی اون که بدونی. قدرت فقط توی تصمیمای بزرگ نیست. توی هر لبخند، هر اشکالی نداره، هر سکوت از سر ترس جمع میشه یا از دست میره. ماکیاولی دقیقاً اینو دید که نظم اجتماعی برای موندگاری یه مشت آدم ساده میخواد که عمل کنن، اطاعت کنن، احترام بذارن و یه مشت آدم هوشیار که با زبون اخلاق همونا رو هدایت کنن. چیزی که اون نوشت نقشه بازی بود، نه دعوت به شرارت. درسی بود برای اونی که نمیخواد مهره باشه، بلکه میخواد بدونه صفحه بازی چطوری چیده شده. در واقع قدرت همیشه قبل از اینکه تو مشت کسی باشه تو ذهن بقیه شکل میگیره. اول توی ما مرز بین من و بقیه پاک میشه، بعد خودمون رضایت میدیم یکی دیگه به جای ما تصمیم بگیره و از همون جا زنجیره بی‌قدرتی شروع میشه. روانشناسی مدرن میگه آدم نه فقط مغز داره، نه فقط دل، بلکه سیستمی از اراده، احساس و نیاز به معنا. اون نیاز به معنا همون جاییه که معمولاً گولمون میزنه. دروغ یا ظلم رو راحت تر میپذیریم اگه تو قالب یه داستان معنادار تعریف بشه. برای همینه که سیاستمدارا، عاشقا یا رئیسای متقلب تا وقتی قصه قانع کننده‌ای واسه رفتارشون دارن میتونن ذهن ما رو تسخیر کنن. مغز ما بیشتر عاشق یه داستان قشنگ تا واقعیت خشن. ماکیاولی میدونست که هر قدرت پایداری رو همین واقعیت روانی وایستاده. میگفت مردم نه از خود حقیقت بلکه از تصویر اون تأثیر میگیرن. اگه تصویرت منسجم، قابل اعتماد و قاطع باشه، حتی اگه از درون دو دل باشی، بقیه بازم بهت تکیه میکنن. به بیان دیگه، جسارت ظاهری بیشتر از اطمینان درونی نفوذ میاره. تو زندگی روزمره هم همینه. آدمی که احساساتشو کنترل میکنه، لزوماً از درون سنگ نیست. فقط میدونه بروز بی‌محابای احساس نقشه‌اش رو لو میده و وقتی نقشت لو بره، قدرتت از دست میره. اینجاست که فرق اصلی بین هوشیاری و سنگدلی معلوم میشه. آدم هوشیار احساس داره ولی بلده ازش آگاهانه استفاده کنه. سنگدل احساس نداره و تنها ابزارش ترسه. تو قرار نیست سنگدل بشی. فقط باید بفهمی چرا لازمه احساساتتو تو مسیر درست هدایت کنی. داستان همیشه درباره نیت نیست، درباره مدیریته. همونطور که کشاورز خاک و واسه باروری مدیریت میکنه، آدم بالغم احساس و اعتمادشو مدیریت میکنه. نه میکشه، نه بی‌حساب پخش میکنه. مهربونی اگه درست خرج نشه، مثل بارونه که رو کویر میباره. قشنگه اما بیفایده. این درک بهای خودشو داره. وقتی یاد میگیری مرز بذاری، وقتی دیگه با بی‌قید و شرط بودن تعریف نمیشی، یه عده ازت دلخور میشن. چرا؟ چون تا دیروز از سادگیت سود میبردن. برای همین هر بیداری با خودش مقاومت میاره. تو این مسیر بیشتر از اینکه دشمن بیرونی داشته باشی، با خود درونت طرفی. اون بخشی که هنوز میخواد همه رو راضی نگه داره. آدم باید شجاعت نادیده گرفته شدن رو تمرین کنه. باید یاد بگیره محبوب نبودن همیشه اشتباه نیست. گاهی یعنی آخرش داری خودت میشی. کسی که میخواد بیدار بمونه باید تحمل تنهایی بیداری رو داشته باشه. آرامش واقعی از تایید بقیه نمیاد، از انسجام درونی میاد. از اینکه بدونی چرا بله میگی، چرا نه و چرا سکوت میکنی. این مسیر آگاهی مثل بالا رفتن از کوهه. پایین کوه صدای قصه گوها میاد. وسط راه دود توهم محو میشه و بالا سکوتی عمیق حاکمه. سکوتی که دیگه نمیتونی ازش فرار کنی. آدمی که خودشو شناخته از هیچ مدیری، عاشقی یا دشمنی نمیترسه، چون میدونه کنترل واقعی از شناخت ریشه ترس به دست میاد.
تو کل فلسفه ماکیاولی پیام این نیست که باید بترسونی، بلکه اینه که نباید به آسونی بترسی. چون ترس همون نقطه‌ایه که کنترل ازت گرفته میشه. وقتی اینو بفهمی دیگه نه از مهربونیت خجالت میکشی، نه از قاطع بودنت. وفاداری و مهربونی تو واقعیت معاملن، نه فضیلت مقدس. یه حقیقت مهم تو روانشناسی روابط هست که میگه وفاداری تو دنیای واقعی بیشتر از این که اخلاق باشه یه جور معامله است. آدما تا وقتی کنارت میمونن که به دردشون بخوری، نیازی ازشون رو برطرف کنی و همون لحظه‌ای که دیگه سودی براشون نداری کاملا میتونن ولت کنن و برن بدون عذاب وجدان. نه چون حتما بدجنس هستن، چون اولویتشون خودشونن، نه تو. اگه این واقعیت ساده رو قبول نکنی، هر بار که یکی ولت میکنه، خیانت میکنه، عوض میشه، فکر میکنی بدشانسی آوردی، در حالی که این فقط نتیجه سادگی خودته. تو دنیای پر از گرگ، زیادی خوب بودن یه جور خودزنیه. تو روانشناسی یه مفهومی هست به اسم مرز شخصی. آدم ساده‌لوح معمولاً مرز نداره. همه چیزش بی‌قاعده است. دلش، وقتش، پولش، توجهش، احساساتش. فکر میکنی اگه صادق باشی بهت احترام میذارن. اگه وفادار بمونی جبران میکنن. اگه مهربون باشی مهربونی میبینی. اما سازوکار واقعی ذهن انسان اینه که از صداقتت به عنوان ابزار استفاده میکنن. از وفاداریت تا وقتی به نفعشون بهره میبرن. از مهربونیت تا وقتی چیزی برای ارائه داری مصرفت میکنن و وقتی خالی شدی خیلی عادی میذارن و میرن. نه چون شیطانن، چون فرصت طلبن. مشکل ضعیف بودن نیست، مشکل ساده بودنته. اگه الان داری زجر میکشی، احتمالاً نه به این خاطره که آدم بدی هستی، نه به خاطر اینه که بی ارزش یا ضعیفی. بیشتر به خاطر اینه که زیادی راحت اعتماد کردی، زیادی زود بخشیدی، زیادی خودتو ارزون در اختیار بقیه گذاشتی، زیادی فرض گرفتی بقیه هم مثل من فکر میکنن. واقعیت تلخ اینه که آدم‌ها مثل تو نیستن. سیستم پاداش این دنیا به نیت خوب پاداش نمیده، به نتیجه پاداش میده. تو با خودت میگی من که قلبم پاکه، خدا و کائنات هوامو دارن. اما قانون روان انسان‌ها اینه که مردم به نیتت نگاه نمی‌کنن، به کارکردت نگاه می‌کنن. چقدر به دردشون می‌خوری، چقدر قابل کنترلی، چقدر میشه رو احساساتت بازی کرد. هر چی ساده‌تر، قابل پیش‌بینی‌تر و وابسته‌تر باشی، برای آدمای فرصت طلب جذاب‌تری. ساده‌لوح بودن مساوی قابل کنترل بودن. آدم ساده‌لوح چند تا ویژگی ثابت داره. زود باوره، زود میبخشه، از درگیری میترسه، دوست داره همه دوستش داشته باشن. همین ویژگی‌ها باعث میشه رفتارت قابل پیش‌بینی بشه. راحت میتونن رود حساب کنن، بدون اینکه واقعاً برات ارزش قائل باشن. هر وقت لازم شد با احساساتت بازی میکنن. عذاب وجدان تو قلقلک میدن و مجبورت میکنن کاری کنی که به نفع اوناست، نه به نفع خودت. تو با خودت میگی اعتمادم نقطه قوتمه، اما در عمل شده قلابی که باهاش میکشنت پایین. فکر میکنی مهربونیم زیبایی روحمو نشون میده، ولی برای بعضیا مهربونی تو یعنی یه منبع مجانی انرژی از وقت، خدمت و توجه. ماکیاولی چی میگفت؟ واقع بینی، نه سنگدلی. ماکیاولی کتابشو برای آدمای احساسی و رمانتیک ننوشت، برای حاکما نوشت، برای کسایی که میخوان با قدرت تو اوج بمونن. حرف اصلیش این بود: اگه میخوای تو صحنه قدرت و روابط دوام بیاری، باید واقعیت انسان رو ببینی، نه فانتزی ها رو. باید بدونی کجا مهربون بودن خطرناکه. باید بلد باشی گاهی از چارچوب اخلاق سنتی بیرون بیای، فقط برای اینکه له نشی. نه چون بدی کردن چیز خوبیه، چون اخلاق خالص بدون قدرت معمولاً تبدیل میشه به ابزار سوء استفاده بقیه. تو توی یه دنیای پر رقابت زندگی میکنی و این دنیا با قانون کتاب داستانا کار نمیکنه. لازم نیست شیطان بشی، ولی باید تیز بشی. معنیش اینه که ساده نباشی. یعنی چی؟ یعنی هر کسی رو لایق وفاداری ندونی. هر لغزش و خیانتی رو با حتما حالش خوب نبوده توجیه نکنی. هر کی عذرخواهی کرد فوراً همه چیز رو پاک نکنی. هر آدم خوش زبان و مهربونی رو خود به خود آدم خوب فرض نکنی. چند تا قانون ساده. مهربونیت رو گلچین کن، نه عمومی. مهربونی بی‌مرز
تو رو قوی نمیکنه، ضعیف‌ترت میکنه. وفاداریت رو برای آدم‌های ثابت شده نگه دار، نه برای هر کسی که قشنگ حرف میزنه. بخشش بدون تغییر رفتار طرف مقابل حماقته، نه بزرگواری. کمک کردن به کسی که مسئولیت خودش رو نمیپذیره یعنی شریک شدن توی نابودیش. اینها نگاه شیطانی نیست. اینها نگاه واقع بینانه روانشناختی به روابط است. آدم‌ها به نیازهاشون وفادارن، نه به تو. مغز ما طوری طراحی شده که دائما سود و هزینه رو میسنجه. اکثر آدم‌ها ناخودآگاه حساب میکنن که بودن کنار تو چه نفعی براشون داره. نبودنت چقدر گرون در میاد. تا وقتی بهشون سود میرسونی، انرژی، توجه، پول، حمایت، آبرو یا سرگرمی تامین میکنی، کنارت هستن. وقتی ارزشت براشون کم بشه یا یکی دیگه همون نیاز رو بهتر براشون تامین کنه، خیلی راحت میتونن عوض بشن. اگه اینو نفهمی، مدام شوکه میشی. هی از خودت میپرسی مگه من چی کم داشتم؟ در حالی که سوال درست اینه: من چقدر بی‌مرز و ساده بودم که اجازه دادم اینطوری ازم استفاده بشه؟ رابطه بی قید و شرط بین آدم‌های بزرگسال افسانه است. بهت گفتن دوستی یعنی همیشه در هر شرایط کنار هم بودن. عشق یعنی هر چی بشه نمیره. رفاقت یعنی تا آخر خط باهاتم. اما تو روانشناسی روابط همچین چیزی وجود نداره. هر رابطه‌ای شرط داره. یا شرطهاش روشنه یا پنهان. مثل چی؟ مثل اینکه تا وقتی مفید باشی، تا وقتی مطابق انتظاراتش رفتار کنی، تا وقتی براش دردسر درست نکنی، تا وقتی مرز میذاری اما نه زیاد. لحظه‌ای که اون شرطها رو برآورده نکنی، لحن عوض میشه، محبت قطع میشه، سردی شروع میشه، کم کم ناپدید میشن. و تو گیج میشی و میگی مگه ما دوست نبودیم؟ نه، شما توی معامله نابرابر بودی که فقط تو از اون بیخبر بودی. آدم‌ها رو از حرفاشون نشناس، از رفتارشون زیر فشار بشناس. اگه نمیخوای ساده بمونی، به جای گوش دادن به حرف آدما، رفتارشون رو تو شرایط مختلف ببین. چند تا تست ساده. وقتی بهشون نمیگی، چطور رفتار میکنن؟ قهر میکنن؟ توهین میکنن؟ قربانی بازی در میارن؟ یا همچنان محترمانه میمونن؟ وقتی چیزی برای گرفتن ازت ندارن، هنوز سراغت میان؟ وقتی مرز میذاری، احترام میذارن؟ یا شروع میکنن به مسخره کردن، فشار آوردن و بازی کردن با عذاب وجدان تو؟ اکثر آدم‌ها تو این تست ها رد میشن. وقتی رد شدن، کار درست چیه؟ نه دعوا، نه توضیح اضافه، نه نصیحت. فقط آروم و قاطع فاصله بگیر. آدم باهوش گدایی وفاداری نمیکنه. وفاداری رو میسنجه، نه اینکه برای گرفتنش خودش رو له کنه. اعتماد فضیلت نیست، ابزاره. تو دنیای واقعی اعتماد یه ابزاره، یه معامله است. چیزی نیست که الکی پخش کنی. آدم ساده اعتمادش رو مثل نقل و نبات پخش میکنه، بعد انتظار داره همه باهاش صادق باشن. نتیجه بارها و بارها ضربه میخوره و هر بار با خودش میگه این دفعه فرق داره. در حالی که فقط سناریو عوض شده، نه نقش تو. نگاه ماکیاولی اینه که من به هر کسی کامل اعتماد نمی کنم. تا یه جایی با احتیاط راه میام و همزمان آدما رو میسنجم. از اون طرف کاری میکنم بقیه به من اعتماد کنن. چون وقتی کسی بهت اعتماد میکنه، گاردش رو میاره پایین، چهره واقعیشو کم کم نشون میده، دیگه لازم نمیبینه نقش بازی کنه. اینجاست که قدرت واقعی شکل میگیره. وقتی تو بیشتر از بقیه دربارشون میدونی و اونا کمتر از اون چیزی که باید درباره تو میدونن. تصویر بیرونی ابزار کنترل روانی. نیکولو ماکیاولی میگفت حاکم باید ظاهر اخلاقی داشته باشه، حتی اگه در باطن همیشه طبق همون اصول عمل نکنه. نه چون طرفدار دورویی بود، چون میفهمید مردم به تصویر واکنش نشون میدن. اگه تو رو آدم منصف، منطقی، قابل اعتماد و قاطع ببینن، خیلی چیزا رو در موردت فرض میگیرن و رفتارشون رو با اون تصویر تنظیم میکنن. این یعنی نفوذ روانی. قدرت بیشتر از مشت و داد و بیداد با کنترل تصویرت ساخته میشه. مهربونی باید کمیاب باشه، نه همیشه در دسترس.
یکی از بزرگترین اشتباهات آدم‌های مهربون اینه که محبتشون رو بی حساب و کتاب خرج میکنن. برای همه، همیشه، بدون هیچ فیلتری. نتیجه روانشناختی این چیه؟ مغز بقیه محبت تو رو تبدیل میکنه به عادت. عادت یعنی چیزی که دیگه ارزش خاصی نداره. وقتی همیشه هستی، حضورت امتیاز نیست، بدیهیه. بعد اگه یه بار نبگی، یه دفعه براشون میشی آدم بد، خودخواه، عوض شده. دیدگاه ماکیاولی اینه که مهربونی ارزشمنده، اما فقط وقتی کمیاب و کنترل شده باشه. پس کمک کن ولی نه به همه. ببخش ولی نه بی‌مرز. درک کن ولی خودتو نابود نکن. تو مسئولی که به بقیه یاد بدی حضور تو، محبت تو، کمک تو مجانی و نامحدود نیست. تو ناجی کسی نیستی، اول مسئول خودتی. خیلیا یه سندروم ناجی دارن. همش دنبال اینن یه نفر رو نجات بدن، مشکلات بقیه رو حل کنن، درد همه رو بردارن. ظاهرش قشنگه، ولی پشتش معمولاً ایناست: نیاز به مهم بودن، فرار از روبرو شدن با مشکلات خودت و ترس از تنها شدن. نتیجهش اینه: تو میسوزی، اونا رشد نمی‌کنن و رابطه میشه یه معامله یک طرفه. واقع بینی ماکیاولی و روانشناسی میگه بذار بعضیا با عواقب کاراشون روبرو بشن. همیشه نپر جلو که نجاتشون بدی. تو روان درمانگر زندگی بقیه نیستی. مسئول اول و آخر تو خودتی. دوست داشتنی بودن سپر دفاعی نیست. احترام و ترس منطقی هست. بهت یاد دادن که کاری کن همه دوست داشته باشن. محبوبیت مهمتر از همه چیزه. ولی تو دنیای واقعی فقط دوست داشتنی بودن ازت محافظت نمیکنه. جلوی سوء استفاده رو هم نمیگیره. چیزی که واقعا ازت محافظت میکنه احترام. یعنی بقیه بدونن مرز داری. برای خودت ارزش قائلی. همه چیز برات قابل مذاکره نیست. ترس منطقی یعنی بفهمن اگه بهت خیانت کنن، اگه تحقیرت کنن، اگه از مرزات رد بشن، این کار براشون هزینه داره. ماکیاولی میگفت حاکم بهتر بیشتر مورد ترس باشه تا فقط محبوب. چون محبوبیت خالی جلوی بی احترامی رو نمیگیره. قلبت رو مدیریت کن، نه اینکه خفش کنی. منظور از همه این حرفا این نیست که بی احساس بشی، سنگدل بشی یا آدم بدی بشی. منظور اینه که احساساتت فرماندت نباشن، ابزارت باشن. یعنی وقتی بهت خیانت کردن، فوری داد و بیداد نکن. فقط دقیق نگاه کن، یادت بمونه، نتیجه بگیر و رفتارتو عوض کن. وقتی یکی زیادی ازت تعریف میکنه، فوری هیجان زده نشو. از خودت بپرس چی میخواد. وقتی با گریه و مظلوم نمایی میان سمتت، قبل از اینکه دلت بسوزه، ببین مسئولیت خودشو قبول کرده یا داره نقش بازی میکنه. ذهن ماکیاولیستی همه چیزو حس میکنه، ولی به هر حسی بلافاصله واکنش نشون نمیده. میذاره عقل به قلب دستور بده، نه برعکس. کمتر حرف بزن، بیشتر نگاه کن. کمتر عمل کن، ولی وقتی عمل میکنی حساب شده عمل کن. این یعنی بلوغ احساسی. حالا بیا بهت بگم که از این به بعد چی کار کنی. هر جا قراره چیزی ببخشی، از خودت بپرس این کار منو قوی‌تر میکنه یا ضعیف‌تر؟ اگه ضعیف‌ترت میکنه، انجامش نده. وقتی کسی ازت سوء استفاده کرد یا مرزت رو شکست، به جای خودخوری خوشحال باش که چهره واقعیش رو دیدی و آروم و قاطع از زندگیت حذفش کن. دست بردار از تلاش برای راضی کردن همه. هرچی بیشتر بخوای همه دوستت داشته باشن، بیشتر تبدیل میشی به عروسک بقیه. نه گفتن رو تمرین کن بدون عذاب وجدان. هر نه سالم یه بله به آرامش و احترام خودته. احترام رو تحمیل کن، نه درخواست. اگه کسی بهت بی احترامی کرد، توجیه نکن. عذرش رو نیار. با قاطعیت رابطه رو قطع کن یا حداقل سطحش رو بیار پایین. تو به هیچ کس آرامشت رو بدهکار نیستی، انرژیت رو بدهکار نیستی، وقتت رو بدهکار نیستی. وقتی بتونی احساساتت رو کنترل کنی، مرزات رو حفظ کنی و ساده لوح نباشی، دیگه یه قربانی مهربون نیستی.
تبدیل میشی به آدمی که مهربونه اما قابل سوء استفاده نیست. میبخشه ولی فراموش نمیکنه. دوست داشتنیه ولی قابل تحقیر نیست. این یعنی خطرناک به معنای سالم. کسی که نمیشه راحت با احساساتش بازی کرد. تو یواش یواش یاد میگیری که مهربونی وقتی از آگاهی به وجود بیاد دیگه شکننده نیست. دیگه بخشیدن برای فرار از تنهایی نیست. انتخابیه با حساب و مرز. دیگه سکوت ترس نیست، داناییه. دیگه نگفتن بیرحمی نیست، احترام به خودته. تو این مرحله محبت تو درخشش دیگه‌ای پیدا میکنه. نه اون گرمای خام کودکی، بلکه نوری متعادل که هم میبخشه و هم میسنجه. انگار روحت در نهایت میفهمه که قدرت و عشق دشمن هم نیستن. فقط باید تو بالا و پایین پله بلوغ جای درستشون رو پیدا کنی. از اینجا به بعد دنیا دیگه دشمن تو نیست. دنیا میدونی برای بازی آگاهانه میشه. تو هنوز همون آدم مهربونی، فقط دیگه مرزای خودتو میدونی و این یعنی درونت امن‌تر شده. قدرت واقعی آرومه، نه تو فریاد، بلکه تو تشخیص لحظه درست تصمیم، نه تو واکنش، بلکه تو انتخاب. کسی که خودشو میشناسه لازم نداره به همه ثابت کنه قویه. همین سکوتش امنیت ایجاد میکنه. وقتی به این نقطه برسی، یهو همه آموزه‌های کودکی تو دوباره میبینی، اما جور دیگه تفسیرشو میکنی. میفهمی که نیت خوب هنوزم قشنگه، ولی نیت بدون درک مثل یه شمع جلوی باد قدرته. میفهمی که مهربون بودن هنوز یه فضیلت بزرگه، اما فقط وقتی که آگاهانه انتخاب بشه، نه از ترس طرد شدن. و در نهایت میفهمی که عدالت تو مقیاس کل شاید وجود نداشته باشه، اما تو موقعیت‌های کوچیک زندگی با تصمیمای تو ساخته میشه. آدم بیدار شده دیگه دنبال عدالت بیرونی نیست. خودش بخشی از اونه. اون با مرزاش، با صبرش، با تشخیصای به موقعش نظم کوچیکی اطرافش درست میکنه. و این همون آرامترین شکل قدرته. گاهی تو این مسیر هنوز دلت میشکنه. هنوز اشک تو چشمات جمع میشه. هنوز رنج بی‌انصافی ها رو حس میکنی. ولی فرقش اینه که دیگه تو رنج گم نمیشی. میدونی چطوری تجربت تبدیل به دانش بشه، نه کینه. از اینجا به بعد نگاهت به آدما عوض میشه. دیگه کسی رو شیطان مطلق نمیبینی. فقط میبینی کدوم بخش از وجودش درگیر بقاست، کدوم بخشش هنوز عاشقه. و همین شناخت دل تو رو متعادل میکنه. ساده دلیت تبدیل میشه به بصیرت، ترحمت به فهم. این همون مرحله‌ایه که بعضی روانشناسا بهش میگن خودآگاهی بالغ. جایی که دیگه نمیخوای نجات دهنده باشی، بلکه حامی رشد متقابل میشی. دیگه نمیخوای تلافی کنی، فقط میخوای یاد بگیری. دیگه دنبال اثبات درستی خودت نیستی، فقط دنبال اثرگذاری درست هستی. دنیا هنوز پر از فرصت طلب و دروغگوه، اما تو دیگه قربانی نیستی، چون یاد گرفتی سهم خودتو از هر اتفاقو ببینی و مسئولیتشو بپذیری. و کسی که مسئول خودش باشه دست نخورده ترین شکل آزادی رو لمس میکنه. تو این نقطه ممکنه حس کنی بین دو دنیا وایسادی. دنیای قدیم که توش ساده بودی و دنیای تازه‌ای که توش آگاه شدی. هر دوشو بشناس و به هیچ کدوم وابسته نشو. سادگی تو دفع نکن، فقط مدیریت کن. چون ذهنی که بتونه هم پاکی رو درک کنه و هم واقعیت رو بپذیره از درون نابود نمیشه. شاید این همون معنی بلوغه. چون همچین نقطه‌ای حتی ماکیاولی هم اگه بود لبخند میزد. چون میفهمید شاگردای دنیای مدرن بالاخره رسیدن به فلسفه‌ای که اون شروعش کرده بود. آره، سفر به ناخودآگاه تازه شروع شده، ولی این بار نه با ترس خواب رفتگی، بلکه با کنجکاوی شناخت خود واقعی. اگه این حرفا یه چیزی تو ذهنت رو روشن کرد، نظرت رو توی کامنت ها برام بنویس. راستی ویدیوهای بعدی رو از دست نده، چون سفر به ناخودآگاه تازه شروع شده.